안녕하세요 여러분, 저는 이런공주. 오늘 한국 온 적 없어요. 어떡해. 안녕하세요 여러분, 저는 이런공주. 오늘 한국 온 적 없어요. 어떡해. 오늘 제 어머니 한국에 왔어요. 그리고 같이 정보가 امروز سامی رفته سر کار. من و مامانم خونه تنها بودیم. مامانم رو برداشتم با همدیگه بریم سوار مترو شیم، بریم خرید کنیم، نهار بخوریم و مامانم اولین بارش میخواد سوار مترو بشه و ببینیم که دیگه چجوریه، نظرش راجع به کره جنوبی چیه، خوش میگذره یا نه. کره چیزی که توی نظر منو گرفت این هوای خیلی تمیز و فضای محیطش خیلی تمیزه، زمینا خیلی تمیزه، آشغال نمیریزن. این یه قوان مثبته براشون. از کره خیلی تمیزه. آره خیلی تمیزه. من یه ماشین کثیف حتی اینجا ندیدم. راست میگی، ماشیناشون هم خیلی تمیزه. آره. با اینکه خیلی بارون میاد. مکانهای عمومیش هم فوق العاده تمیز، مترو خیلی تمیز. حالا تو میتونی نشون بدی. این فضای سبز الان نشون بده، این فضایی که داریم میریم ببینیم اینجا فضا سبزشون بیا. این فضا سبز خیلی قشنگه، بیشتر جاهاش همینه. خب ایناش خوبه، ایناش آدمو میگیره. من فکر کنم کره خیلی قانونمندن. آره خیلی قانونمندن. نه مجبور قانونمند باشن، چون جایی که من میبینم مثلا اینجا اصلا نباید آشغال بریزن رو زمین، ولی یه جاهایی که میبینی دوربین نیست میبینی آشغال هم ریختن. پس همیشه جبر بالا سر مردم باشه درست میشه. یعنی به خاطر قانونه که آره قانون رعایت میکنن. آره باید به ذات آدم قانونمند نیست. نه آدما هم هر جا باشن همیشه راحت قلمن دیگه. راست میگه، نگاه کن الان اینجا آشغال ریختن چون دوربین نداره. اینجا دوربین نداره، تو پارک دوربین نداره، آشغال ریختن. راست میگه، من دقت نکرده بودم. یه چیز دیگه که اینجا من دقت کردم یا برفاس نه در مورد موهای خانوماشونه. آره خانومایی که تا 50 سال مثلا نرسیدن موهای بلند دارن، 40 سال اینطورا موهاشون همه بلنده، ولی وقتی این سن رد میکنن همه‌شون موهاشون کوتاهه. راست میگه، راست میگه. کره وقتی سنشون که میره بالا پیر میشن تقریبا از 55 به بعد دیگه شروع میشه. آره موهاشون رو کوتاه میکنن دیگه. حوصله بکنم دیگه ندارم. آره دیگه خود ما هم دیگه حوصله نداریم، موها میریزه کچل میشه. ای بردش رسیدگی کنیم. هم یه مدل میزنن. همشون یه مدل میزنن. جالبه. هوا رو نشون بده، اونجا کوه. چقدر هوا تمیزه. آره دیگه رسیدیم مترو. تمیزه مترو هم میتونی نشون بدی. امتیاز خوبی هم که اینجا داره، مردمش هر جایی که معطل بمونی البته بتونی صحبت کنی باهاشون، خوب راهنماییت میکنن. آره مهربونن. چه برو حالا مثلا پاست بدن این از این ور برو، نه کاملا راهنماییت میکنن بعد بلت میکنن. حالا توجه اسپانیا برعکس اسپانیا کیا کره از اسپانیا آدرس نپرسیم، از کره بپرسیم. خوبه ولی مملکت ما چیز دیگه است. جدی؟ ایران بهتر از کره است؟ آره اگه عقب افتاده تر نشه روز به روز واقعا برای زندگی بهشت ایران.
بزرگه، تنوع داره، راحت هم توش پول در میاد، زرنگ باشی پول در میاری، خوب میتونی بخوری، خوب میتونی خرج کنی. اینجا میوه خیلی کم میخورن، خرمیزه رو میذاریم وسط یا علی. آره خب اینجا گرونه، بعد تو فرهنگشون هم اینجوری نیست، مثلا نصف هندونه هم میخرن. مثلا این فکر میکنم چاقم نمیشن لاغرن چون به اندازه میخورن. آره راست میکنم، ما میوه میخوریم قندش زیاده. راست چه دقتی داری؟ خب زمین نشون بده ببین چقدر تمیزه این که من میگم. رسیدیم تو مترو. کف زمین رو ببینید شما، حالا مترو ایران بود همش آدامس چسبیده. خب بریم سوار شیم. نه نه اینه که مسن ترن تو کره خیلی دوست دارن که مثلا صحبت کنن خارجی که میبینن، مثلا اهل کجایی، مثلا تا یک کلمه بگی مثلا چون ایران، یا مثلا یه سلام بکنی شروع میکنن کره صحبت کردن، دوباره سوال میکنن اوه چقدر کره خوبه، و بعد دیگه هیچی دیگه نمیشه جمع کرد بس. آره ولی جواناشون دوست ندارن خیلی با خارجی ها مثلا صحبت کنن، خجالت میکشن یا نمیدونم براشون دیگه جالب نیست، جذابیتی نداره، ولی مسناشون خیلی دوست دارن که صحبت بکنن. تو رفت بودی دست دادی مجبور به دادن سیم بفرمایید. بعدی بسته شد دیگه. بعدی ای بابا بعدی رسیدیم رفت. یه خوبی متروش هم بگم اینا با در گذاشتن. آره کسی نمیتونه اینجا خودشو بندازه پایین بکشه. همه حفاظ داره، سر و صدام کمتره، امنیتش خیلی بالاتره. توی ایران این درا رو نداره، خیلی سر صداست. بشینیم تا قطار بعدی. دیروز ما رفتیم کلینیک پوستی، احساس کنم پوستم خیلی خوب شده. من الان بدون فیلتره، احساس کنم شفاف شده. پول نتیجه بدونیم، نتیجه نداره. خیلی خوبه. کره خیلی اهل کلینیک پوستی و رسیدگی به پوستن. منم اینجوری نبودم. بعد وقتی با سامی ازدواج کردم و شروع کردم به رسیدگی به پوستم و اینا، اصلا خیلی خوبه. باشه که ما ایرانی‌ها اینجوری باشیم پوستمون برسیم. ما به شکممون برسیم پوستمون خوب میشه. چه ساکت و همه جیکشون در نمیاد. اینجوری قطار بعد داره خلوت. کنید 10 دقیقه‌شون بکشیم. پس واسه همین با هم می‌دویدن. عجله نداره. 10 دقیقه اونجا 10 دقیقه است. آره به قول یه پیرمرد صبح به من میگفت اینجا، میگفت توی کره وقت هناست. گفتم اوکی. آره. وقت بخورم. توی ایران نیست. بنده خدا وقت نمیدونم بخوام. دیگه چی؟ آدمای مسنشون روز نمیکنن، صافن، همش این خطکش میمونن. این صاف میشینن اینجوری، یعنی ما اینجوری میریم پایین های به مرور دولا میشه. خیلی صاف میشینه. اصلا بچگی عادتشون میدن. الان نگاه کن ایران هم خیلی سر میز خیلی صاف میشینه. صبح نشون دادن. الان همین خانوما رو نشون از بچگی. این خانومه الان یه چیزی رو دیگه فکر میکنم 80 ساله داره. آره باهاشون مشکی کرده، هم مثل خطکش بدنش صافه. آره راست میگی. میشینن هم کره خیلی صاف میشینن. من پیرمرد خمیده ندیدم تا الان. خوبه دیگه. چیزای خوبشون رو ما باید یاد بگیریم انجام بدیم واقعا. فکر نکنید که فقط ما خوبیم، ما ایران خوبه، ما برتریم. نه. چیزای خوبی که برتر هستیم که یاد باشیم. هیچ وقت ما برتر. بالاخره ما یه نواقصی داریم. یه بهتره که مثلا نکات مثبت از کشورهای دیگه یاد بگیریم. خودمون کمتر توجه می‌کنیم، برعکس اینا که به خودشون خیلی میرسن. حواسشون به سلامتشون، آره، به وجودشون بیشتره. یعنی میانگین عمرشون بالاتر از ماه. راحت 90 سال میرن. یعنی واقعا من میبینم ما خودمون رو فدای بچه‌ها می‌کنیم، ولی این پدر مادر اینجا آنچنان اونقدر فداکاری ندارن. الان توی قطارشون هم نشون بده، ببین چقدر تمیزه. آره خیلی تمیزه. بعد
کردم هر کسی لبه این صندلی ها رو انتخاب میکنه میشینه مثل من. راست میگه، همه کنار نرده نشستن این گوشه. چرا پیش ما نشستن؟ چون ما خارجیم پیشمون نمیشینن؟ اینا پیش نشستم. تو پیشمون نشستن. آره همه کنار نرده نشستن. یه چیز دیگه هم که من توجه کرده بودم توی این تلویزیونی که گذاشتن توی مترو، آره چیزی که آموزش میده، من تو مترو ایران نمیدونم داره یا نداره ولی من ندیدم که آموزش میده که مترو وقتی که دچار آتش سوزی میشه چه کاری باید بکنید. آره مراحل آموزشش گذاشته. من واقعا همون موقع دیدم و یاد گرفتم. خیلی خوب بود. آره تو ایران نمیذاره اینا رو. من ندیدم. نه این شما از نکات مثبتش بود تا برسیم به منفی‌ها. خسته شدیم چرا نمیرسیم؟ یه ساعت تو راهیم، از این ور سئول داریم میریم اون ور سئول. خروجی دو نه اون خط دوه. خروجی اینجا بکنم یک دو مترو کره، چون اکثرا کره نوشته برای خارجی ها سخته نه؟ منم گم میشه، منم اوایل خیلی گم میشدم، برای هم میترسم مثلا رانندگی کنم، همه چی با تمرین آره تکرار. چون جا پارک پیدا کردن خیلی از علائم به کره‌ای نوشته شده، خیلی رو در و دیوار کره‌ای خیلی نوشته شده، انگلیسی نداره. همه خارجی ها یکم میان اینجا اولش سخته شدن یا زبان یاد بگیرن، یکم میتونن در دیوار بخونن راهشون رو پیدا کنن. نه باز خیلی هم باز مثلا رستورانه باز مثلا به کره‌ای می‌نویسه رستوران، به انگلیسی نمی‌نویسه رستوران. خیلی کمه. اینا که چی آمریکایی هستن. آره چون انگلیسی نمی‌دونم من تعجبم. کم کم بهتر میشه انشالله. برم کارتمو پس بدم. تو ایران نمیخواد کارتتو پس بدی ولی اینجا باید کارتو پس بدی دوباره پول بگیری. کارت من یا مصرفا بوده. کارت هم میذارم توش. یه دپوزیتی ازم گرفته بابت کارت. مثلا 500 دونه. پولو بهم پس میده. وقتی کارتو بهش پس بدم. یکی از خوبی‌های کره متروهاش اینه که توش خیلی مغازه داره. اینو من خیلی دوست دارم. تو ایران اینجوری نیست. تو چین هم اینجوری نیست. مال خودمون که بدتره. تو نه مغازه نداره. چرا پر مغازه است، تازه تو واگونا مغازه داریم سنگه. دست فروش داره. فاجعه است فاجعه. ولی جالبه اینو نکن چقدر مغازه پشت سر من. واو. هر بارم داره. آره میوه هم میفروشه. قیمت لباساش خوبه. من چند بار لباس خریدم، شلواری خریدم از مترو. قیمتش خوبه. ولی بهترین قیمت اگه می‌خواید تو کره خرید بکنید اینترنتی خرید بکنید تو کره از همش ارزان‌تر میشه. ولی باز ایران ارزان‌تره. روسری پیدا کردی؟ نه اینا مینیه. مینی اسکارف داره. واو خوشگله. و اینی که سرمم از ایستگاه جمشید خریدم. این روسریای کوچولو تو کره زیاد میشه پیدا کرد. حراجه. چند دلاره؟ $5 این بلیزا تقریبا $5. خوبه دیگه. آره آه خیلی راحت و گل و گشاده. کره خیلی گل و گشاد دوست دارم. واو این رنگش رو دوست ندارم اگر خریدم. این بشکم توش نمیشه. آره این تابستون خوبه دیگه، باد میپیچه توش قشنگ کولر میشه.
مامان من عاشق خریدم. نمیدونی تو اون 10 سالی که تو چین زندگی کرده چقدر عشق کرده. پولا رو باید خاکی تو سرش بکنه. نمیشه تو جیبت باشه نه؟ این گرونه در خراب میشه. گرونه؟ خوبه. قیمتش خوبه. این پیلیسه ای اخ کره عاشق این مامان عاشق این پیلیسه ایان کره ها. گیرون هم از پیلیسه هاشون. نوشته 15 تا 39. دوست دارم. آره خیلی دوست دارم. کلاسیک بوگن میگیریم میپوشیم. همین به مانتویش رو پیدا کردم. واو. آره تقریبا میشه $30. گرون آره. مود خرید است. خب تو کره باید سوار پله بشین یا کن پله زیاد داره پله رو آره پله زیاد داره. حالا اگه میخوایم مثل ما باید اون خروجی که پله داره بریم ولی چون نمیخوایم از این میریم این بر پله داره بعد برگردیم اون بر. خیلی سخته این پله رو بالا پایین کردن. اکثر ایستگاه مترو پله داره. اصلا خیلی کم پیدا میشه اینجوری مثلا پله برقی داشته باشه. تو ایران همش پله برقی داره. تو چین هم همه پله برقی داره. نمیدونم چون تو کره اینجوریه. خیلی سخته. همه خارجی‌ها که میان کره این تو ذوقشون میخوره. چطوره؟ اینجا بازار سنتی داره. اونجا اومدی کوچه برلن. میتونی از اینا بخوریم. میخوایم از اینا بخوریم. غذای خیابانی بهش میگن. غذای خیابانی کره. فیش کیک و توبوگی و چی خریدی؟ چی خریدی؟ داگ خریدی؟ خمیر کیک کره‌ای خریدی؟ خیلی ارزونه. جای میز فروشیه وسط سئول. آره 3 تاش $1. بگیریم؟ نه دارم. این لیفای چنده؟ لیفای کره‌ای. $2500. اینا دایسون داره. های بخوری؟ آره میخوام آدم سامو کجا بندازم. جلوم نکنم. چون سبزش خوشمزه باشه. چایی داره با چایی. من خیلی اینا دوست دارم. توش خمیر لوبیاه. لوبیا سیاه نه؟ سویای سیاه؟ لوبیا سیاه. یا ماشه من نمیدونم فرق داره. نه این لوبیا سیاهه. از اینا بخوری. نه این میخواد فیش کیک بخوری. نه اینا ماهیه. ماهی رو به صورت خمیر در آوردن و اینجور کردنش تو سیخ. چیه پس بگوره؟ ده بخواب بریم تو؟ نه مستقیم باید بریم. منم بخورم ببینم. تا 5 هم بیشتر وقت نداریم خرید کنیم چون 5 مدکودای تمام میشه. باید خونه باشیم بچه ها رو بگیریم. اصلا اتوبوس‌ها صدا ندارن نگاه اینا نه اینکه ماشین میگیریم برقیه دیگه آره. یک ذره صدای موتور نمیاد. سیستم حمل و نقل کره خیلی خوبه. هم متروش یعنی هر 1 کیلومتری یه ایستگاه مترو میتونی پیدا کنی. و همین خیلی از کسایی که توی کره ماشین دارن بازم با وسایل حمل و نقل عمومی میرن.
چون هم قیمتا ارزون تر میشه، هم سریعتر میرسن، راحت ترن، از ماشین راحت تره. ولی سیستم برقشون نگاه کن، کابلا رو ببین تو هم تریده. مثلا کربلا میمونی. آره این کابلای این بالا خیلی زیاده. میخوای اینجا یه دور بریم؟ داریم میریم این بازار سنتی. یه چیز رفت تو چشم. چشت بزرگ باشه همین درد سرا رو داره، هی آشغال میره توش. هم کره هم تو چششون آشغال میره یا نه؟ اوه الان فصل کیمچیه ماما، برای همین اینا الان خیلی زیاده، پرو و این کاوچینی و پاییز کره کیمچی درست میکنن تا 1 سال میخورن. نه واه چقدر بزرگه. چی پیدا کردیم؟ همین جوری اومدیم ها. بامزه است، بریم توشو ببینیم. تنوع سبزیجاتشون بیشتر از ایرانه. انواع قارچ دارن، ما نداریم اینا. آخه اینجا بازو سنتیه. بامزه. اینا چیه؟ این چیه؟ بکنم صورت خوک نیست؟ مرغ که نیست، هرچی هست مرغ نیست. شدم اردکه، استخونشو در آوردن. آره جای آره اوری، نوشته اوری 16,000 won قیمتش. 이거 얼마나요? 이거. 이거는 45,000원. 저거는 55,000원. $50. اینترنتی بخری ارزون تره. این تنوع سبزیجاتشون واقعا زیاده. نگاه کن. تا اون تا این برم که فروشی انداخته. این هم گوش فروشی قصابی. آما دوست داری کره زندگی کنی؟ نه. اینقدر خوبه که با مزه است. کیمچی چی؟ سکو اینو ببینم. 이거 김치 아니야? 꽃게? 얘는 꽃게. 이거. این خرچنگ تو سس فلفلی خیلی خوشمزه است. واو. نظرت؟ سرکه اناره؟ نه آب اناره. واقعا؟ اسانسه؟ اسانسه دیگه. انارش انار ندارم. انار ما داریم، اینا ندارم. نه تو کره انار ندارم. این چیه؟ آلکل ذرت. باید چیکار میکنم؟ بخور سنگ کلی از دفعه. نه باش لباس میدازه تو کام و فروشیه. حتما میکنه که متکا میخوابه. وای چه بامزه. سایت دیشای کره‌ای. با اینکه 10 سال شوهر کره دارم ولی باز خیلی خوراکی کره از نخوردم. بیا از این بخوریم ماما. چی؟ حس بکنیم از این دیگه. ما میگو بخوریم. بیا. خب معلوم این چیه؟ معلوم چیه؟ اون میگوه دیگه. این هم هشباه. اینو بخوریم. 두 개 이거 주세요. 이거는요? 여기서 이건 혼자 해야지? 응. 이렇게. 처음에 막아. 셀프. 이렇게 주세요. 간장 소스. 이거도 어떻게 먹어요? 이거예요. 이거 감자 이거 주세요. 테스코니 뭐 함디게. 이거 소스 씨. 이거 뭐야? 감자예요? 고구마. 비타민 C. 피포테토. 오케이. 뭐 네, 이거 말고.
خیلی خوشمزه است. خیلی خوشمزه. نمیخوای؟ دلت آب میفته ها. ایران. 떡볶이 안 하고 떡볶이? 이 매운 거 안 먹어. چطوره؟ من مزه نداره. خب سس نذاری دیگه. این سسش خوشمزه است. سس نمیخوام. تو این نمیشه بزنیم. آبه اینه. میگوه. این تو روغن خیلی زیاد داغ شد سرخ شده. تموم شد. غذای خیابونی کره معروفه. نظر مثبت رو بگو. معمولیه. سیر شدم. 2 تا خوردم سیر شدم. چیه این؟ چرا؟ یه روغن داره. آره کالریش بالاست فکر کنم. سیر شدم دیگه. که باید راه بریم بسیزونه. سیر شدم دیگه. داگم خوردیم. اینم خوردیم. 이거 더 주세요. 이거 맛이 이렇게 먹어요? 이거 이름이 뭐야? 오뎅. 오뎅물. 남 물에 오뎅이야. آموزش زبان کره. 오뎅물 맛있어. چی؟ آبه نمیخوام اینا. خرچنگ لنگ خرچنگ توشه نمیخوام. خب مزه دریایی دوست میده. ندارم. مزه دریایی. ولی من عاشق غذای دریایی ام. برعکس من مامانم دوست نداره. من حساب میکنم. 3500. من کره بلد نیستم میفهمم. آره بادی لنگویجت خوبه. $3 شد همش این همه خوردیم سیر شدیم. چه ارزان. بریم که دست شما درد نکنه. Thank you. 감사합니다. 맛있어. 안녕하세요. 안녕. 예. 여기 어디예요? 뭐? 여기 어디예요? 대구 기름집. 대구 기름집. 대한민국. 네. 아봉. 네, 여기 와요. 어디서 왔어요? 여기 재밌어요. 프랑스. 아니요, 이란 사람이에요. 이란. 아, 돈이 이쁘다. 감사합니다. 이뻐. 언니. 네, 어머니. 어머니. 네. 닮았어. 네. 알아. 이뻐. 네, 감사합니다. چی؟ آره ماهی خوش شده. اینم جلوک. اینم توی حلزونه، یعنی توشو در آوردن. چطوره؟ دوست داشتی؟ چی دوست داشتی؟ بازار سنتی کره چطور بود؟ دوست داشتی؟ متنوع. متنوع. یکی دو بار دیدنش خوبه. برای یکی دو بار فقط. ولی من دوست دارم با مزه است. حس خوبی داره. آره. زنده است میدونی؟ اینجا گشنه میشه. آره. نظرت راجع به کره چی بود؟ چطور بود؟ دوست داشتی؟ قشنگه. نه، اگه پول داشتی یه سفر بیا.